فرض بکنین که 240 میلیون تومان پول دارین و فروردین 1393 دو تا گزینه دارین: 2.5 کیلو طلا بخرین یا 60 متر آپارتمان نوساز در جنت آباد تهران در منطقه 5. اگر 2.5 کیلو طلا رو بخرین و خودتون زرگر باشین، طلا فروش باشین، سود گرفتن از طلا رو بلد باشین، یا اینکه اجاره بدین به یه طلا فروش و بتونین بهش اعتماد بکنین، احتمالاً از اجارهش هم درآمد خواهید داشت. اما عموم مردم طلا رو فقط به عنوان پسنداز نگه می‌دارن و درآمدی از اجاره طلا ندارن. اما فرض کنین که آپارتمان جنت آباد رو خریدین. آپارتمان جنت آباد اون موقع متری 4 میلیون بوده و الان با وجود اینکه 10 ساله شده متری حدوداً 115 میلیون تومان داره معامله میشه و ارزشش تقریبا رسیده به حدود 7 میلیارد که این 7 میلیارد برابر با 2 کیلو و 120 گرم طلاه. پس تا اینجای بحثمون به نظر میرسه که طلا خیلی بهتر بوده و اینجا ما 400 گرم طلا رو تو خرید آپارتمان در واقع از دست دادیم و زیان کردیم. اما این فقط یه دید سطحی به قضیه است. وقتی آپارتمان 60 متری رو تو جنت آباد خریدیم، رهن خونه ها در تهران تقریباً 1/5 ارزش ملک بود و تا سال 98 هم این وضعیت بود. یعنی 5 سال اولی که آپارتمانمون رو به قیمت 240 میلیون تومان خریدیم، حدود 50 میلیون رهن میرفته و اگه این رهن رو 103 تبدیلش کنیم به اجاره، میشه ماهی 1.5 میلیون تومان اجاره که وقتی ضرب در 12 بکنیم درآمد سالانمون از این آپارتمان میشه 18 میلیون. اگر این 18 میلیون درآمد سالانه رو هم طلا خریده باشیم، پس در اون صورت سالیانه 180 گرم طلا خریدیم. این 180 گرم تو 5 سال اولی که ملک خریدیم ثابت بوده. اما در 5 سال دوم یه اتفاق میفته. این 180 گرم نصف میشه 90 گرم. به چند دلیل: یک، ممکنه هزینه بازسازی ملک داشته باشین. 2، ممکنه مالیات بر ملک داشته باشین. 3، ارزش رهنمون در تهران از سال 98 به این ور هی ریخته و نزدیک شده به 1/10. پس میایم فرض میگیریم که در 5 سال دوم هم هر سال 90 گرم طلا درآمد این آپارتمان بوده. رو هم دیگه میشه 1 کیلو و 350 گرم طلا که حاصل شده از درآمد این آپارتمان 60 متری. خودش هم که برابر با 2 کیلو و 120 گرم بود، رو هم دیگه میشه 3 کیلو و 470 گرم طلا. اگر که طلا رو فقط می‌خریدیم و نگه می‌داشتیم، الان 2 کیلو و 500 گرم طلا داشتیم. پس می‌بینیم که حدود 1 کیلوگرم طلا که خیلی قابل توجهه، تو این بازه زمانی 10 ساله ما سود کردیم و ملک بهتر بوده. اما در نظر بگیریم که هر ملک این سود رو نمیده. مثلا جنت آباد در 10 سال گذشته که بهترین محله ها برای سرمایه گذاری ملکی بوده و برای همینه که ما چگونه سرمایه گذاری کردن بر املاک رو بایستی یاد بگیریم، بایستی آموزش ببینیم از چه کسی، از کسانی مثل بنده که در خدمتتون هستیم. میتونید دوره آموزشی سرمایه گذاری ملکی ما رو از سایت ملک شناسی تهیه کنید یا اینکه به اینستاگرام و تلگرام ما به دایرکتش پیام بدین و دوره رو خریداری بفرمایید.